أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی الله علیه وسلم پیش از این روایات مربوط به توطئه بنی نظیر، یک قبیله یهودی، برای ترور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مطرح شده بود. در خطبه گذشته عرض کردم که جزئیات بیشتری را بیان می کنم که چگونه خداوند متعال ترور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و مکر آنان را ناکام گردانید. در این باره چنین آمده است: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از طریق وحی از مکر آنان آگاه شدند. جزئیات بیشتر این است که وقتی عمرو بن جحش به پشت بام رسید تا سنگ را بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیاندازد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از طریق وحی از این توطئه یهودیان آگاه شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به سرعت از جای خود حرکت کردند، اما یاران خود را در آنجا رها کردند. طوری رفتند که گویی کاری داشتند. ایشان از آنجا به سرعت به مدینه بازگشتند. یارانشان گمان می‌کردند که ایشان برای کاری مهم رفتند، اما چون مدتی گذشت، اصحاب نگران پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شدند و برای جستجوی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم بیرون رفتند. در راه با شخصی مواجه شدند که از مدینه می آمد. اصحاب از وی در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند و او به آنان گفت که دیده است پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد مدینه شدند. اصحاب بلافاصله نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه رفتند و در همان لحظه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنان را از توطئه بنی نظیر مطلع ساختند. از سوی دیگر یهودیان با یکدیگر مشورت می‌کردند که یک فرد یهودی از مدینه نزد آنان آمد. چون شنید دوستانش در برابر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با هم مشورت می‌کنند، پرسید: چه می‌خواهید بکنید؟ پاسخ دادند: می‌خواهیم محمد صلی الله علیه و آله و سلم را ترور کنیم و یارانش را بگیریم. پرسید: محمد کجاست؟ گفتند: این محمد است که در نزدیکی نشسته است. این دوست به آنها گفت: دیدم محمد وارد مدینه شد. پس از این آنها شگفت زده شدند. یکی دیگر از سیره نویسان در این باره نوشته است که چون زمان زیادی گذشت و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باز نگشتند، حضرت ابوبکر گفت: انتظار کشیدن ما در اینجا فایده ای ندارد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قطعا دستوری از جانب خداوند متعال گرفتند. از این رو همه از آنجا به راه افتادند. حویی بن اخطب پیشوای یهود در این باره گفت: ابوالقاسم تصمیم عجولانه گرفته است. داشتیم غذا درست می‌کردیم و در مورد دیه بحث می‌کردیم. می‌خواستند برای او غذا تهیه کنند و به درخواست او رسیدگی کنند. هنگامی که اصحاب به مدینه باز می‌گشتند، با مردی برخورد کردند و از او پرسیدند: آیا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دیده ای؟ پاسخ داد:
هنگام ورود به مدینه او را دیدم. اصحاب به آنجا رسیدند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نشسته دیدند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه عرض کرد: ای رسول خدا، شما از آنجا رفتید اما ما خبر نداشتیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمودند: یهودیان قصد داشتند به من خیانت کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر پایه وحی الهی به سرعت از آنجا رفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اصحابشان چیزی نگفتند، زیرا خطری متوجه آنان نبود. هدف واقعی یهودیان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و به خاطر همین مطمئن بودند که یارانش از خطر دور می‌ماندند و در واقع به سرعت از آنجا برای جستجویم به دنبالم می‌آیند. در آن زمان این آیه نازل شد: یا ایها الذین آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم اذ هم قوم ان يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ای کسانی که ایمان آورده اید، نعمتی را که به شما بخشید به یاد آورید. آن زمان که جمعی از دشمنان قصد داشتند به سویتان دست دراز کنند و شما را از بین ببرند، اما خدا دستشان را از شما دور نگه داشت. از خدا بپرهیزید و مؤمنان باید تنها بر خدا توکل کنند. حضرت میرزا بشیر احمد می‌فرماید: ظاهراً گویا آنان، یعنی یهودیان، از آمدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خوشحال شدند و از ایشان خواستند بنشینند و گفتند که ما سریعاً پولمان را پرداخت می‌کنیم. بدین ترتیب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با یارانشان در سایه دیواری نشستند و بنی نظیر برای مشورت به سویی رفتند. آنها وانمود کردند که ترتیب کار پرداخت پول را می‌دهند، اما در واقع نقشه کشیده بودند که این فرصتی عالی است. آنها گمان کردند که محمد صلی الله علیه و آله و سلم در سایه دیوار خانه نشسته است. حال اگر کسی از طرف مقابل به بالای خانه برود و سنگ بزرگی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیندازد، برای همیشه تمام می شود. از میان یهودیان فردی به نام سلام بن مشکام با این حرف مخالفت کرد و گفت که این خیانت است و برخلاف آن پیمانی است که با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسته ایم. ولی دیگران اعتنا نکردند. سرانجام مردی یهودی به نام عمرو بن جحش با سنگ بسیار بزرگی به بالای خانه رفت و می‌خواست آن را از بالا بغلطاند، اما روایت شده که خداوند متعال از طریق وحی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره این نقشه شوم یهودیان خبر داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بلا فاصله برخاستند. این امر به اندازه‌ای غیر منتظره بود که اصحاب و یهودیان گمان کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای رسیدگی به امری فوری برخاستند. از این رو با آرامش به انتظار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشستند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه رسیدند. اصحاب مدتی منتظر پیامبر بودند، اما چون آن حضرت برنگشتند با نگرانی برخاستند و در جستجوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سرانجام به مدینه رسیدند. پس از آن بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اصحاب را از توطئه خطرناک یهودیان آگاه کردند. با توجه به این جزئیات در مورد رفتار یهودیان پس از خروج پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نوشته شده است که یهودیان از کار خود پشیمان بودند. مردی یهودی به نام کنانه بن سویره یا سوریه گفت: آیا دلیل خروج پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از اینجا را می‌دانید؟ پاسخ دادند: به خدا قسم نمی‌دانیم. اگر می‌دانید لطفاً به ما بگویید. گفت: سوگند به تورات، می‌دانم که محمد صلی الله علیه و آله و سلم از خیانت شما باخبر شده است. بنابراین دیگر خود را فریب ندهید. به خدا سوگند که او قطعاً فرستاده خداست و علت برخاستنش این است که از طریق وحی به او خبر داده شد که می‌خواهید وی را فریب دهید.
همانا او آخرین پیامبر است. شما می‌خواستید که آخرین پیامبر از نسل هارون علیه السلام از شما باشد، ولی خداوند اراده کرده است که از اینجا مبعوث شود. بدون شک کتاب‌هایی که در تورات می‌خوانیم تغییری نکردند. در آن نوشته شده است که این پیامبر در مکه به دنیا می‌آید و به یثرب یعنی مدینه هجرت می‌کند. صفاتی که در کتاب ما تورات شرح داده شده است تنها با او مطابقت کامل دارد. می‌بینم که جز خونریزی چیزی به دست نمی‌آورید. اموال و جان و فرزندانتان را در حال سوگواری و گریه‌وزاری بر شما به جای می‌گذارید. اگر نصیحت ما را بپذیرید آبرو و حیثیتتان پا برجاست. دو نصیحت مرا بپذیرید وگرنه سومی خیری ندارد. پرسیدند آن دو نصیحت چیست؟ فرمود اولین است که اسلام را بپذیرید و بدین وسیله یاران محمد صلی الله علیه و آله و سلم شوید. آنگاه اموال و فرزندانتان در امان خواهد بود و از یاران ارجمند او خواهید بود و از خانه‌های خود رانده نمی شوید. یهودیان در پاسخ به سخنان کنانه بن سویره گفتند ما تورات و عهد موسی را ترک نمی کنیم. کنانه گفت دومین چیز این است که صبر کنید. به زودی او به شما دستور می دهد که شهر را ترک کنید. در آن مرحله شما بگویید بله. سپس او خون و مالتان را برای خودش حلال نمی کند و مال و اموالتان را به شما می گذارد برای شما می گذارد. در صورت تمایل می توانید آنها را بفروشید یا نگه دارید. گفتند بله ما برای این کار آماده ایم. سلام بن مشکام گفت آنچه شما گفتید من نخواسته در این امر به شما ملحق شدم. او همچون حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم اکنون به ما پیغام میفرستد که این منطقه را ترک کنید. ای هویی در برابر سخنانش انکار نکنید. این سخنان را به رئیس گفت و تبعید را با خوشحالی بپذیر و شهرش را ترک کن. هویی گفت دقیقاً همین کار را می کنم و اینجا را ترک می کنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از رسیدن به مدینه چه اقداماتی در خصوص این دسیسه ها انجام دادند. نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور تبعید یهودیان را صادر کردند، اما آنان خودداری کردند. اگرچه این همان چیزی است که در ابتدا نوشته شده بود، اما بعداً قصد آنها تغییر کرد و برای نبرد آماده شدند. جزئیات اضافی به شرح زیر است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از رسیدن به مدینه برای حضرت محمد بن مسلمه پیغام فرستادند. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او دستور دادند که نزد یهودیان بنی نظیر برود و این پیام را ابلاغ کند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مرا فرستادند تا به شما بگویم از شهر خارج شوید. محمد بن مسلمه نزد بنی نظیر رفت و گفت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مرا فرستادند تا پیامی را به شما برسانم، اما قبل از آن می‌خواهم چیزی را به شما یادآوری کنم که همه می‌دانید. پرسیدند این چیست؟ محمد بن مسلمه گفت از شما به توراتی که خداوند بر موسی علیه السلام نازل کرد سوال می‌کنم. یادتان هست قبل از اسلام روزی تورات را آوردم و تقدیم شما کردم. گفتید اگر می‌خواهید بخورید به شما غذا می‌دهیم. اگر می‌خواهید یهودی بشوید شما را یهودی می‌کنیم. من پاسخ دادم اگر غذا تعارف کنید خواهم خورد، اما یهودی شدن برایم غیر ممکن است. سپس شما یک بشقاب غذا آوردید و پرسیدید چرا نمی‌خواهید یهودیت را بپذیرید؟ آیا شما دنبال روی دین ابراهیمی هستید؟ آیا ابو عامر که به دین معتقد است پیرو دین ابراهیمی نیست؟ قرار است پیامبری از این دین ظهور کند که ویژگی‌های زیر را داراست. روحیه شادی خواهد داشت، دشمنان حق را به کلی نابود می کند، سرخی در چشمانش می ماند، از سمت یمن سوار بر شتر عمامه بر سر می آید، چند تکه نان خشک برای او کافی است، شمشیری بر گردنش آویخته و سخنان حکیمانه و خردمندانه‌ای خواهد گفت. بر این اساس یهودیان گفتند
شما همه نشانه ها را به درستی بازگو کردید. ما همه اینها را گفتیم. اما اینها در او یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یافت نمی شود. محمد بن مسلمه گفت آنچه می خواستم به شما یادآوری کنم دقیقا همین بود. اکنون به پیام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گوش فرا دهید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرا به سوی شما فرستادند که پیمانی را که با او بسته بودید با فریبکاری شکستید. عمرو بن جحش به قصد اینکه سنگ بزرگی بر روی ایشان بیندازد از پشت بام بالا رفت و خداوند متعال خبر آن را به واسطه وحی الهی به پیامبرش داد. سوگندتان را زیر پا گذاشتید. یهودیان با شنیدن این حرف ساکت شدند. محمد بن مسلمه ضمن بیان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز اشاره کرد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اخرجوا من بلدی فقد اجلتكم عشرة فمن رؤي بعد ذلك ضربت عنقه. شما باید ظرف مدت 10 روز شهر را ترک کنید. اگر کسی بعد از این مدت دیده شود گردنش را خواهم زد. یهودیان پاسخ دادند ما حتی نمی توانیم تصور کنیم که چنین سخنانی از سوی فردی از قبیله اوس شنیده شود. شما همکار ما بودید. در این باره محمد بن مسلمه گفت اینک دلها تغییر کرده است. اوس و خزرج در دلشان به یهودیان محبت داشتند، اما پس از ظهور اسلام عشق به خدا و رسولش جایگزین آن شده است. یهودیان پس از شنیدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مقدمات خروج از شهر را فراهم کردند. به بنی نضیر چند روز مهلت داده شد و از این رو آنها شروع به آماده سازی برای رفتن کردند. سواری های آنها در مزرعه زیجدر قبا قرار داشت. زیجدر قبا چراگاهی بود که در نزدیکی قبا در فاصله 6 تا 8 مایلی مدینه قرار داشت. آنها رفتند تا سواری های خود را برگردانند و از قبیله بنی اشجع نیز شترهایی به امانت گرفتند. در حالی که یهودیان در حال آماده شدن برای خروج بودند، عبدالله بن ابی بن سلول رئیس منافقین تدبیری اندیشید و در نتیجه قصد خروج را تغییر دادند. با توجه به جزئیات این واقعه در کتب تاریخ آمده است که یهودیان مشغول آماده شدن برای خروج بودند که پیامی از عبدالله بن ابی دریافت کردند. این پیام را سوید و دایس رساندند که عبدالله بن ابی میگوید خانه و اموالتان را ترک نکنید و در قلعه‌های خود بمانید. من 2000 مرد از قوم خود و سایر قبایل عرب دارم و با شما وارد قلعه‌ها میشوند. حتی اگر آخرین نفرشان هم بمیرد آنها نمیگذارند مسلمانان به شما برسند. بنی غریزه نیز به کمک شما خواهد آمد. ما اجازه نخواهیم داد که شما کشته شوید. متحدان شما در میان بنی غطفان نیز به شما کمک خواهند کرد. اگر چاره‌ای جز رفتن از اینجا ندارید ما نیز شما را همراهی می‌کنیم. خداوند متعال در قرآن کریم نیز به این توطئه و نیرنگ منافقین اشاره کرده است. الم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم. آیا منافقان را ندیدی که پیوسته به برادران کافرشان از اهل کتاب میگفتند هرگاه شما را از وطن بیرون کنند ما هم با شما بیرون خواهیم رفت و هرگز سخن هیچ کس درباره شما را اطاعت نخواهیم کرد و اگر با شما پیکار شود یاریتان خواهیم نمود. عبدالله بن ابی به کعب بن اسدی غریزه از بنی غریزه پیامی فرستاد و گفت که باید به یارانش کمک کند. او پاسخ داد که حتی یک نفر از آنها برای زیر پا گذاشتن قول آماده نبود. او انکار کرد. عبدالله بن ابی از بنی غریزه دست کشید. از این رو به دنبال ایجاد تنش و دلهره بین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
و بنی نظیر بود. او پیوسته برای هویی پیام میفرستاد. هویی گفت که برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیام میفرستم که از خانه و کاشانه خود بیرون نخواهند رفت و داراییشان را از دست نخواهند داد و مسلمانان میتوانند هر کاری که بخواهند انجام دهند. هویی فریب عبدالله بن ابی را خورد. سلام بن مشکام به هویی گفت تو خودت را فریب می دهی. اگر عقیدت را پوش بدانم خطری وجود نخواهد داشت. تو را به همراه یاران یهودیم که با من صادق هستند ترک می کنم. هویی این شیوه را در پیش نگیر. به خدا سوگند من و شما هر دو می دانیم که او پیامبر راستین خداوند متعال است. صفاتش پیش روی ماست. اگر از او سرپیچی کنیم فقط از روی حسادت است که نبوت از فرزندان هارون رفته است. بیایید با شرایط صلح مطرح شده توسط او موافقت کنیم. باید شهرش را ترک کنیم. تو به خوبی می‌دانی که با فریب دادن آنها در خلاف من رفته ای. از اینجا می رویم. وقتی میوه‌های ما میرسند به سراغ آنها می آییم یا یکی از ما می آید و یا آنها را می فروشد یا هر طور که می خواهد با آنها رفتار می کند. پس از آن او به سوی ما باز خواهد گشت و گویی هرگز شهر خود را ترک نکرده ایم، زیرا ثروت و دارایی ما همچنان دارایی ما خواهد بود. عزت ما در میان مردم ما به مال و عمل ماست. اگر ثروت ما را از دست بدهیم مانند سایر قوم یهود با رسوایی روبرو خواهیم شد. اما اگر محمد صلی الله علیه و آله و سلم بیاید و قلعه ما را حتی یک روز محاصره کند، شروطی را که فرستاده اند را نمیپذیرند و رد میکنند. هویی بن اخطب گفت محمد فقط اگر فرصتی پیدا کند ما را محاصره میکند وگرنه برمیگردد. آیا ندیدی که عبدالله بن ابی به من قول داده است؟ سلام بن مشکام گفت سخنان عبدالله بن ابی ارزشی ندارد. او میخواهد با جنگ با محمد صلی الله علیه و آله و سلم شما را در چاه هلاکت بیندازد. در خانه اش می نشیند و شما را رها می کند. عبدالله بن ابی از کعب کمک خواست، اما کعب انکار کرد و گفت تا زمانی که من زنده ام هیچ کس از بنی غریزه این عهد را نمی شکند. آنها نیز سعی کردند جنگی راه بیندازند. عهدشان را شکستند. آنها به خاطر رفتارشان محاصره شدند، در حالی که عبدالله بن ابی در خانه اش نشسته بود. منتظر کمک بودند. محمد صلی الله علیه و آله و سلم به سوی آنان پیش روی کردند و آنان را محاصره کردند تا آنکه چاره‌ای جز پذیرش شروط او نداشتند. ابن ابی به هم پیمانان خود کمکی نکرد، در حالی که ما با شمشیرهای خود به قوم اوس کمک کرده ایم و در همه جنگ ها در کنارشان جنگیده ایم. اکنون با آمدن محمد صلی الله علیه و آله و سلم سدی برافراشته شده و آن جنگ ها متوقف شده است. ابن ابی نه یهودی است و نه مسلمان، به دین ملتش هم پایبند نیست. چگونه می توانیم سخنانش را بپذیریم؟ هویی گفت من همیشه با محمد صلی الله علیه و آله و سلم دشمنی خواهم داشت و به جنگ با او ادامه می دهم. سپس سلام گفت اگر چنین باشد ما از وطن خود تبعید خواهیم شد. ثروت و عزتمان از بین خواهد رفت. فرزندان ما اسیر خواهند شد و جنگجویان ما کشته خواهند شد. هویی همچنان از شنیدن خودداری می کرد و بر مبارزه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پافشاری می کرد. حتی صاروخ بن ابی حقیق، پیرمرد یهودی که به ضعیف النفس معروف بود، گفت ای هویی تو مردی ننگ هستی که بنی نظیر را تباه می کنی. هویی عصبانی شد، گفت شخصی از بنی نظیر سخن می گوید و این شخص نادان جرأت می کند مرا سرزنش کند. برادران صاروخ او را زدند و به هویی گفتند ما از فرمان تو پیروی می کنیم و هرگز با تو مخالفت نمی کنیم. سپس هویی برادرش جدی بن اخطب را فرستاد تا به رهبر مسلمانان خبر دهد که در هیچ شرایطی از آنجا خارج نخواهند شد
جدعی وارد مدینه شد و پیام را ابلاغ کرد. در آن هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان اصحاب خود نشسته بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با شنیدن این پیام با صدای بلند گفتند الله اکبر و مسلمانان نیز این شعار را سر دادند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند حاربت الیهود، به عبارت دیگر مردم یهود اعلام جنگ کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز در پاسخ به تردیدها و اعلان جنگ آنان با بنی نضیر اعلام جنگ کرد. بلا فاصله اصحاب مقدمات را آغاز کردند. همان فرستاده یهودی جدعی بن اخطب فوراً به خانه عبدالله بن ابی رفت و او را از گفتگو با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آگاه کرد. در آن زمان عبدالله بن ابی در خانه نشسته بود و با دوستانش گفتگو می کرد. او گفت برو، من به یاران خود خبر می دهم و آنها در قلعه‌هایت به تو خواهند پیوست. فرستاده مشاهده کرد که عبدالله بن ابی زره خود را پوشیده و شمشیر خود را به دست گرفته و برای پیوستن به لشکر مسلمانان می دود. جدعی با دیدن این موضوع برای حمایت ناامید شد. فوراً نزد حیی رفت و آنچه را که رخ داده بود برای او بازگو کرد و گفت محمد صلی الله علیه و آله و سلم با شنیدن این سخن گفت یهودیان اعلان جنگ کردند. سپس شعار تسبیح خدا را سر داد و اعلام کرد باید مقدمات آن فراهم شود. حیی همچنان انکار می کرد و می گفت این فقط یک ترفند تاکتیکی در جنگ از طرف آنها بود. حیی از عبدالله بن ابی پرسید و گفتگویش را با او بازگو کرد و گفت او گفته است که به یارانش خبر خواهد داد و در قلعه‌های ما به ما ملحق خواهند شد. جدعی گفت باور ندارم، کمکی بفرستد. از سوی دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اصحاب دستور داده بودند که قلعه‌های بنی نضیر را محاصره کنند. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می نویسد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم محمد بن مسلمه رضی الله عنه را که از رؤسای قبیله اوس بود فرا خواندند و فرمودند به بنی نضیر برو و در این مورد با آنان صحبت کن. به آنها بگو که چون در فساد زیاده روی کردند و خیانتشان به منتها الیهش رسیده است، دیگر شایسته نیست در مدینه بمانند. بهتر است مدینه را ترک کنند و در جای دیگری ساکن شوند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 10 روز به آنان مهلت داد. هنگامی که محمد بن مسلمه رضی الله عنه نزدشان رفت، متکبرانه ترین رفتار را انجام دادند و گفتند به محمد بگو که ما حاضر نیستیم مدینه را ترک کنیم. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این پاسخ را دریافت کردند فرمودند الله اکبر، گویا یهودیان آماده جنگ هستند. برای سرکوبی این شورشیان منحرف کشور که نقشه هولناک کشتن رئیس دولت که در آن زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود را طراحی کرده بودند و به جای اظهار پشیمانی اسلحه به دست گرفته و اعلام جنگ کرده بودند. توقف این شورشیان برای دفاع از مدینه در برابر خونریزی ضروری بود. از این رو هنگامی که همه مسلمانان جمع شدند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با آنان به راه افتادند. به همین مناسبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابن ام مکتوم را به عنوان نایب خود در مدینه منصوب کردند. به حضرت سعد بن عباده رضی الله عنه خیمه دادند تا در مقابل قلعه‌ها نصب کند. این چادر مخصوصی بود که از چوب یا به قول برخی از چرم ساخته شده بود. پرچم جنگ را حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه حمل می‌کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با سپاه مسلمانان پیش رفتند تا نزدیکی شام به منزلگاه بنی نضیر رسیدند و در آنجا اردو زدند. در آنجا محوطه‌ای گسترده بود که نماز عصر را در آنجا اقامه کردند. یهودیانی که در دژهای خود مستحکم شده بودند بر فراز آنها رفتند و تیر و سنگ پرتاب کردند. با نزدیک شدن وقت نماز مغرب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز را اقامه کردند و پس از آن به همراه 10 تن از اصحاب به خانه خود در مدینه بازگشتند. در آن هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
زرهشان را برتن کرده و سوار بر اسب خود بودند. حضرت علی رضی الله عنه را به فرماندهی لشکر منصوب کردند، در حالی که در روایت دیگر آمده است که حضرت ابوبکر رضی الله عنه را منصوب کرده است. به هر حال مسلمانان در طول شب یهودیان را محاصره کردند و پیوسته در تسبیح خداوند متعال شعار می‌دادند تا اینکه طلوع فجر نزدیک بود که حضرت بلال رضی الله عنه بانگ اذان صبح را سر دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به همراه همان 10 نفر از اصحابی که همراهش بودند به پایگاه ارتش بازگشتند و نماز فجر را اقامه کردند. مردی یهودی به نام ازواق یا به قول دیگران به نام غزول تیراندازی خبره بود که توانایی پرتاب تیر از راه بسیار دور را داشت. خیمه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نشانه گرفت و تیری به خیمه زد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند خیمه را به خارج از محدوده تیراندازان منتقل کنند. سپس شب فرا رسید، اما عبدالله بن ابی به بنی نظیر نیامده بود و تا زمانی که او در خانه خود بود هیچ یک از یارانش حاضر نشدند. بنی نظیر امیدشان را از یاریش از دست دادند. سلام بن مشکان و کنانه بن سویره به هویی گفتند کمک ابن ابی کجاست که انتظارش را داشتی؟ هویی گفت حالا چه کنم؟ این که مقدر شده است که کشته شویم. در این مدت یک شب نزدیک به وقت نماز مغرب حضرت علی رضی الله عنه از لشکر غایب بود و اصحاب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفتند یا رسول الله، علی جایی دیده نمی شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نگرانش نباشید، زیرا وی به خاطر شما رفته است. چندی بعد حضرت علی رضی الله عنه با سربریده مردی به نام ازواق که تیری به خیمه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زده بود بازگشت. از وقتی او برای حمله به یکی از رهبران برجسته مسلمانان عازم شده بود، حضرت علی از همان لحظه دنبالش بودند. او را نیز گروهی همراهی می کرد. حضرت علی به او حمله کرد و وی را کشت، در حالی که همراهان ازواق فرار کردند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یک لشکر 10 نفره با حضرت علی رضی الله عنه اعزام کردند که شامل حضرت ابو دجانه رضی الله عنه و حضرت سهل بن حنیف رضی الله عنه بود. حضرت علی رضی الله عنه رفت و آن دسته از دوستان ازواق را که با دیدن او فرار کرده بودند اسیر کرد و این دسته از اصحاب هم را کشتند. برخی از علما نوشتند که این گروه شامل 10 نفر بود. اصحاب پس از کشتنشان با سرهایشان برگشتند و آنها را در چاه‌های مختلف انداختند. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند که آنها را در چاه بنی ختم بیاندازند. ما بقیه جزئیات در آینده ذکر خواهد شد ان شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. मुझे बताया किसी ने कि सफ़ों में जब खड़े होते हैं आप तो कंधे से कंधा नहीं मिलाया होता
अब वो दौर गुजर गया जो था कोविड का। सफ़ बनाते हुए कंधे से कंधा मिला के खड़ा होना चाहिए।